ای بابا لطفاً یه بارم که شده حرف منو گوش کن جبار. گوش کن. من به اون روحام، به خونوادش و به این خونه مزخرفشون هیچ علاقه ای ندارم. روانی اینا روانیان و منم روانی کردن. مگه حالا چی شده؟ چرا انقدر عصبانی تو؟ قبلا که میگفتی میتونم باهاش کنار بیام. حتی وقتی عقد کرده بودم بازم بهم میگفتی که آیندم روشنه. من اون وقتم مانعت شدم. مزخرف میگفتم، مزخرف. داداش من عقلمو پاک از دست داده بودم، تو چرا نمیفهمی آخه؟ من تصمیممو گرفتم دیگه. خدا رو شکر سر عقل اومدم و فهمیدم روحام لیاقت منو نداره. قبلا که اون روحام آخرین و اولین انتخابت بود. اولین انتخاب؟ یه مرتبه بیا و حال روزشو ببین. اون لیاقت انتخاب اول بودن رو نداره. اصلا میدونی چیه داداش؟ شما منو عروسک ناز خودتون میدونین ولی هنوز نفهمیدین این عروسک توی زندگیش همه چیزو در حد عالی دوست داره. و روحام دیگه لیاقتمو نداره. این که کی لیاقت کیو نداره رو زمان خودش بهت نشون میده دختر جون. وسایلتو جمع کن، از اینجا گم شو بیرون. دیگه جلوی چشمم نیایا وگرنه خودم به حال و روزی میرسونمت که همه عمر یادت بمونه. حرفای مزخرف این زن عوضی تو شنیدی جبار؟ داداش اگه عروج زن تو نمی بود الان زنده نمیذاشتمش.